به نام خدا. سلام دوستان، یک گره امروز یاد بدم بهتون بابت موقع جمع کردن دستگاه ها. ببینید این سیمو میبینین دیگه، مثل سابق دیگه اینجوری نبندین دیگه. یه گره قشنگ بهتون یاد بدم که کاربردی باشه. این سیم رو بذارید این بالا، جمع کنید بیاریدش پایین. خب از اینجا بچرخونید دور دستگاه اصلا پایین. این آخری رو بذاریدش داخل اینو بکشید. این دیگه هیچ جور در نمیاد، دیگه هیچ جور جدا نمیشه، خودش هم گره است، میتونید آویزونش کنید. یا علی.